توکا جانم، توکا جانم کجایی؟ زدم فریاد درد آلوده ای در جنگل پیر، نیامد هیچ پژواک آشنایی. بسان آه سرگردان گران جان، شهابی ناگهان از دشت بگذشت و یادت زنده شد در سینه بنشست. من اما نیک میدانم که بوتیمار بی تیمار دریایی، به نجوایی غریب و سخت رنجور، ز بستر تا افقهای سفر رفت شباویز آن عزیز ما به آواز حزینی. بخوان بیزارتر از هرچه بیزار، ز نیزار سیه آسیم سر رفت توکا جانم. نمی بینم ز تو اینجا نشانی، به شبنم ها و شبوها و شالیزار، به شب درها شقایق ها بنفشه های تبدار. نظر کردم ندیدم از تو، اما نخوردک سایه ای یا رد بالی. توکا جانم کجایی؟ که آواید ز پرچین های دلگیر و گلبانگ بلندت از گریبه نمی آید، نمی پیچد به جان خلوت شب. به مهتابی که در این برکه لرزید، ز اشک پار ابری رهگذاری بر این رؤیا که دل را می کند خواب. به لالایی فسونی در کنار آبگینه از لب خودکار، به شب پیمای پا خسته که دارد دست در آب نگه را بسته بر راهی و بنشسته است بیتاب. که گل بویش چرا امشب نیامد، مگر نگذشته از پل یا که پایاب و بر درگاه بیکوب است. هوشیاران بیدار همان فانوس سرخا رنگ بادی. نظر کردم ندیدم های هویی از تو پیدا، صدایی نیست حتی، نه از سویی نه از چنگی نه از سنگی سبویی. پر و پوشال و گرمایی ز گندم هنوز اینجا میان لانه برجا. هنوزم نرمک می خزد کژدم و پنهان می شود در لابلای تیره گمار. توکا جانم توکا جانم به پای من جگنها بست زنجیر. منم آن توسکای بی تو تنها. توکا جانم توکا جانم کجایی؟